درود دوستان و همراهان گرامی، به کانال آوای مینا خوش آمدید. داستان بهلول و عارف. جنید بغدادی که او را از عارفان دانسته و شناختند، با جمعی از مریدان خودش به گفتگو نشسته بود که سخن از بهلول به میان آمد و کارهای شگرفی که او انجام داده. جنید پرسید: این بهلول که آوازش به خلوت ما رسیده است کیست؟ شاگردانش پاسخ دادند: او دیوانه است که جا و مکان مشخصی ندارد. جنید از شنیدن این سخن بیشتر تعجب کرد و گفت: بهلول را طلب کنید و بیاورید که مرا با او کاری است. شاگردان به جستجو پرداختند و بهلول را در صحرا یافتند و گفتند: شیخ ما تو را طلب می کند. بهلول گفت: اگر شیخ شما با من کار دارد بگویید به اینجا بیاید. جنید پس از شنیدن این سخن گفت: حق با اوست، و به صحرا رفت تا بهلول را ملاقات کند. وقتی جنید به بهلول رسید، دید که او خشتی زیر سر نهاده است و ساکت و آرام به صحرا نگاه می کند. بر او سلام کرد. بهلول پاسخ سلامش را داد و بلند شد و کنار جنید نشست. بعد از لحظه‌ای که میان آنها سکوت برقرار شد، بهلول پرسید: تو چه کسی هستی؟ جنید گفت: جنید بغدادی هستم. بهلول پرسید: چه شغلی داری؟ جنید به مریدانی که مقابلش بر زمین نشسته بودند اشاره کرد و گفت: خلق خدا را هدایت می کنم. بهلول تبسمی بر لب آورد و پرسید: تو که خلق خدا را هدایت می کنی، آیا آداب طعام خوردن خویش را می دانی؟ جنید با اطمینان در کلام گفت: آری. سپس برای اطمینان بهلول ادامه داد: در اول غذا بسم الله می گویم. از جلوی خودم غذا می خورم. لقمه کوچک بر می دارم. لقمه را به طرف راست دهانم می گذارم و آهسته آهسته می جوم. به لقمه دیگران توجه نمی کنم. در موقع خوردن از یاد حق غافل نمی شوم. هر لقمه که می خورم الحمدلله می گویم و در اول و آخر غذا هم دست خودم را می شویم. بهلول از جا بلند شد و به جنید گفت: ای شیخ، تو می خواهی خلق خدا را هدایت کنی و اما هنوز آداب طعام خوردن خود را نمی دانی. جنید یکی خورد و سر جایش میخکوب شد. مریدانش گفتند: ای شیخ، این مرد دیوانه است. جنید به تکذیب سخن آنها سر تکان داد و گفت: نمیپندارم که دیوانه باشد. اگر هم دیوانه باشد باید سخن او را شنید. و بهلول را صدا زد و گفت: مرا با تو کاری است. بهلول پرسید: چه کسی با من کار دارد؟ گفت: شیخ جنید بغدادی که آداب طعام خوردن خود را نمی‌داند. بهلول که آرام آرام به راه خود می‌رفت، لحظه ایستاد و پرسید: تو که آداب طعام خوردن خودت را نمی‌دانی، آیا بر آداب سخن گفتن آگاه هستی؟ جنید بغدادی گفت: آری، از آداب سخن گفتن اطلاع دارم. بهلول پرسید: چه می‌دانی؟ جنید پاسخ داد: سخن را به اندازه میگویم و بی موقع و بی حساب حرف نمیزنم. موقعی که سخن میگویم فهم شنوندگان را در نظر میگیرم و آنها را به سوی پروردگار و رسول دعوت میکنم. چندان سخن نمیگویم که مردم از من خسته شوند و نکته‌های علمی را در سخنان خود رعایت میکنم. و بهلول صبر کرد تا کلام جنید به پایان برسد. بعد به او گفت: معلوم شد که آداب سخن گفتن را هم نمیدانی. مریدان جنید که انتظار شنیدن این حرف را نداشتند، چشم قره‌ای به بهلول رفتند و به شیخ خود گفتند: یا شیخ، دیدید که این مرد دیوانه است. شما از یک دیوانه چه توقعی غیر از این دارید؟ جنید به تندی پاسخ داد: اگر هم دیوانه باشد باید سخن او را شنید. و به دنبال بهلول به راه افتاد که داشت از او دور می شد و فریاد برآورد: مرا با تو کاری است.
بهلول ایستاد و گفت کسی که آداب طعام خوردن و سخن گفتن خود را نمی‌داند با من چه کار دارد؟ جنید جواب داد چیزهای بسیاری می‌دانم. بهلول گفت آداب چگونه خوابیدن را می‌دانی؟ جنید بلافاصله جواب داد آری می‌دانم. بهلول پرسید چطور می‌خوابی؟ جنید سر پایین انداخت و گفت وقتی از نماز عشا و دعای بعد از آن فارغ می‌شوم لباس خواب می‌پوشم و جنید در ادامه سخن خودش هرچه آداب خوابیدن را از استادان خودش آموخته بود بر زبان آورد. اما این بار نیز بهلول جواب داد معلوم شد که آداب خوابیدن را هم نمی‌دانی. بعد دوباره به راه افتاد. دوستان عزیز، خودتان حدس بزنید که حال و روز جنید بغدادی و مریدانش بعد از شنیدن حرف بهلول چه بود. فقط این را بدانید که چند نفر از مریدان آستین لباس را بالا زدند و خودشان را آماده کردند که وسط بیابان خدا کتک مفصلی به بهلول زده و او را ادب کند. اما جنید که هوشیار بود و می‌دانست که رفتار و گفتار بهلول عاقلانه است در پی او دوید و با التماس گفت ای بزرگوار، من جنید بغدادی هستم که هیچ چیز نمی‌دانم. برای رضای خدا تو به من بیاموز. بهلول ایستاد و تبسمی بر چهره ظاهر ساخت و گفت تو ادعای دانایی می‌کردی، برای همین می‌خواستم از تو کناره بگیرم، اما اکنون که به نادانی خیش اعتراف نمودی تو را می‌آموزم. بهلول بر تخت سنگی نشست و از جنید دعوت کرد که کنار او بر تخت سنگی دیگر بنشیند. سپس ادامه داد آنچه برای طعام خوردن گفتی همه فرع بود و اصل آن است که در طعام لقمه انسان حلال باشد، زیرا برای لقمه حرام اگر صدها آداب هم به جای بیاوریم فایده‌ای ندارد و لقمه حرام باعث تاریکی دل می شود. جنید به شنیدن این سخن شاد گردید و گفت خداوند به تو جزای خیر دهد. بعد از لحظه سکوت گفت آداب سخن گفتن را نیز بیان کن. بهلول گفت در سخن گفتن باید دل پاک باشد و نیت انسان نیز پاکیزه گردد و هدف از گفتن رضای پروردگار باشد. اگر انسان برای رسیدن به هدفی دنیایی و یا به هرزه سخن بگوید هرچه گفته باشد و هر آدابی را که رعایت کرده باشد باز هم برای او در روز قیامت گرفتاری پدید خواهد آورد. جنید از تخت سنگی که بر آن نشسته بود پایین آمد و دو زانو مقابل بهلول بر خاک نشست و همچون شاگردی که در مقابل استادش به ادب سؤالی بپرسد گفت این چیزها را که به من آموختی هرگز از کسی نشنیده بودم. بعد دست بر سینه نهاد و گفت ای عزیز، آداب خفتن را نیز به من بیاموز. بهلول گفت آنچه از آداب خوابیدن میدانی فرع است. اصل آداب خوابیدن این است که در هنگام خواب در دل تو بغض و کینه و حسد مسلمانان و حب دنیا و مال دنیا نباشد و ذکر حق را بر زبان داشته باشی تا خوابت ببرد. بهلول پس از گفتن این سخن از جای برخاست و نگاهی بر مریدان جنید انداخت. آن عده یک نگاه بر استاد خویش داشتند و نگاه دیگرشان بر بهلول بود. قبل از اینکه بهلول به راه افتد جنید از جا برخاست و دستهای بهلول را در پنجه فشرد و بوسه هایی به شوق و قدرشناسی بر آنها زد و چنین در حق او دعا کرد حقیقت را بر من آموختی. از پروردگار می خواهم که پاداش کار تو را در روز جزا عطا فرماید. دوستان عزیز، از اینکه تا انتهای کلیپ همراه ما بودید بسیار سپاسگزاریم. لطفاً با لایک و نظرات زیباتون از ما حمایت کنید
خوشحال میشیم ما رو به دوستانتون هم معرفی کنید. ایام بکام.